سلام به همه. امروز می‌خوایم درباره یکی از بزرگترین و پیشرفته‌ترین هواپیماهای مسافربری جهان صحبت کنیم. ایرباس A380، پرنده‌ای دو طبقه که لقب غول آسمان‌ها را گرفت و تجربه سفر هوایی لوکس را به سطح جدیدی رساند. دهه 90 میلادی خطوط هوایی به دنبال هواپیمایی بودند که ظرفیت بالاتری داشته باشد و بتواند مسافران بیشتری را بین شهرهای شلوغ مثل لندن، نیویورک و توکیو جابجا کند. ایرباس با پروژه‌ای جاه طلبانه شروع کرد: ساخت بزرگترین هواپیمای مسافربری جهان. نتیجه